سلام به عزیزان همیشه همراهم. امروزم یه آموزش خیلی عالی از یک زولبیای تورد و معطر رو داریم که مطمئنم حسابی طرفدارش میشین. دوستان یادتون نره سابتایتل رو فعال کنین تا آموزش‌ها رو با زیرنویس فارسی ببینین. بریم سراغ رسیپی فوق‌العاده عالی زولبیامون. ابتدا داخل لیوانی 1/4 پیمانه آب ولرم میریزیم. بعد روی نصف قاشق چایخوری خمیرمای فوری، نصف قاشق چایخوری شکر میریزیم و مخلوط میکنیم. بعد این مخلوط رو داخل لیوان میریزیم، هم میزنیم، درش رو میپوشونیم و 10 دقیقه استراحت میدیم. حالا داخل ظرفی نصف پیمانه آرد الک شده، بعد 1 قاشق غذاخوری که همون سوپخوری سرخالی میشه، آرد نشاسته ذرت میریزیم و مخلوط میکنیم. بعد مای خمیری که عمل اومده رو اضافه میکنیم. حالا 50 گرم یا 1/4 پیمانه سرخالی ماست میریزیم، کمی هم میزنیم. بعد 1 قاشق غذاخوری روغن مایه، بعدم با هم مخلوط میکنیم. حالا 1 قاشق چایخوری زعفرون دم کرده میریزیم، بعد حدود 1 دقیقه خوب هم میزنیم. درش رو میبندیم، اجازه میدیم در دمای محیط 1 ساعت استراحت کنه. بعد از این تایم حباب‌های زیادی داخل مواد دیده میشه. مجدد هم میزنیم، غلظتش رو امتحان میکنیم. اگه صفر بود 1 قاشق گلاب اضافه میکنیم، اگرم نه که میریزیم داخل 1 ظرف سس. همزمان میذاریم روغن رو کاملا داغ بشه. حالا هر مدل یا سایزی که دوست داریم زولبیا رو میریزیم. دو طرفش که سرخ شد، داخل شربتی که فقط گرمه و اصلا داغ نیست قرارش میدیم. بعد از 2-3 ثانیه اون روش میکنیم و تقریبا بعد از 10 ثانیه از شربت خارجش میکنیم. روی توری قرار میدیم تا شربت اضافهش گرفته بشه. راه دیگه اینه که برای مصرف روغن کمتر داخل 1 قابلمه کوچیک زولبیامون رو درست کنیم. من اینجا رینگم گذاشتم. وقتی که روغن و رینگ کاملا داغ شدن، زولبیا رو داخلش میریزیم. وقتی زولبیا خودشو گرفت از اون روش میکنیم. بعد که طلایی شد داخل شربت قرار میدیم. من چون مقدار بیشتری زولبیا میخواستم دوبارم از این مواد درست کردم و مجموعاً حدود 30 خورده‌ای به من زولبیا داد. امیدوارم شما هم درست کنین و ازش لذت ببرین. دوستان قسمت بعدی یه گوشه فیل فوق‌العاده عالی داریم که رسیپیش متعلق به یکی از قنادای خیلی معروفه و ایشون اجازه دادن که من این رسیپی رو در اختیار شما قرار بدم. امیدوارم حتما ببینین و درستش کنین و ببینین چقدر خوشمزه تر از هر گوشه فیلیه که تا حالا خوردین. پس تا قسمت بعدی باهاتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.